برای خلاص شدن از دپارتاسیا مهاجران مهنتی تاجیک فقط 5 روز دیگر وقت دارند. مهاجرانی که تا سنه 30 اپریل سال 2025 حجت‌هایشان را به رسمیت درآورده بود و باش خود را در فدراسیون روسیه قانونی نمی‌سازند، از قلمرو این کشور اخراج یعنی دپارتاسیا کرده می‌شوند. سلام، این برنامه امروز و فردای مهاجرت است از سامانه آیلتیجی و امروز من به شما هموطنان غریب درباره راه‌های از دپارتاسیا امین ماندن معلومات می‌دهم. البته یگان مهاجر نمی‌خواهد به دپارتاسیا افتیده از جای کار بنصیب و از منبع درآمدش محروم گردد، ولی طبق فرمان پرزیدنت فدراسیون روسیه ولادیمیر پوتین تحت رقم 1126 به شهروندان خارجی که بدون حجت‌های ضروری در روسیه کار کرده ایستادند تنها تا 30 اپریل سال 2025 فرصت داده شده است که بود و باش خود را قانونی گردانند. فرمان مذکور به مهاجران مهنتی داخل دارد که خود را در قید مهاجرتی نگذاشتند، پاتنت ندارند، مبلغ پاتنت را نپرداختند یا نامشان بر روی خط شخصانی نظارت شونده افتیده است. اگر شما هم به یکی از این گروه‌ها شامل باشید و در مسکو یا ولایت مسکو کار کنید، هر چه زودتر برای قانونی گردانیدن کار و زندگی خود در روسیه یعنی لگالیزاسیا به مؤسسه بودجوی مرکز مهاجرت درآمدگاه 2 مراجعه کنید. مهاجران مهنتی که در دیگر منطقه‌های روسیه کار و زندگی می‌کنند می‌توانند به خدمات شناسنامه‌دهی و روادید یا شعبه کارهای داخلی همان منطقه مراجعه نمایند. هنگام پیشنهاد کردن حجت‌ها حتما قید کنید که شما از روی خط فرمان رقم 1126 برای لگالیزاسیا مراجعه کرده ایستادید، وگرنه دادن پاتنت را به شما رد کرده می‌توانند. روند سپاریدن عریضه چنین است: معاینه طبی از جمله ویچ، گذراندن ثبت ایز انگشتان و عکسگیری، سرتیفیکات سطح دانش زبان روسی و قانون‌های روسیه، پرداخت باج‌ها و جریمه‌ها. پیش از دادن عریضه تمام جریمه‌ها و قرض‌های خود را پرداخت نمایید. پس از این به شما معلوماتنامه داده می‌شود. برای خود را در قید مهاجرت گذاشتن این معلوماتنامه‌ها را باید برای ریاست یا شعبه کارهای داخلی که با مسائل مهاجرت سر و کار دارد پیشنهاد نمایید. در اساس آن شما را در قید مهاجرتی می‌گذارند. لگالیزاسیا برتری‌های زیادی دارد. اگر تا سنه 5 فوریه نسبت مهاجر منع ورود اعلام گشته باشد، آن را می‌تواند بیکار نمایند. لگالیزاسیا همچنین امکان می‌دهد که شما از قلمرو روسیه بیرون نشده بود و باش خود را در این کشور قانونی گردانید.